بینندگان عزیز و ارجمند یو اس ایران تیوی، اجازه بدید که از تهران بزرگ به شما سلام کنم و روز بخیر بگم به هممیهنانم در سراسر جهان. من جلیل مرتضوی هستم. امروز دوشنبه 7 شهریور 1401 خورشیدی و برابر است با 29 آگوست 2022 میلادی. امیدوارم در هر جای جهان بر وسیله که ما رو میبینید و یا صدای ما رو میشنوید حال همه شما عزیزان خوب باشه. دوستان گرامی، در برنامه امروز مقاله رو برای شما مطرح خواهم کرد که نوشته دوران پس از دلار داره میرسه یا دوران دلار داره سپری میشه. این روزنامه فاینانشال تایمز، بهش خواهیم پرداخت. کمی راجع به برجام میخوام با شما صحبت کنم، چون یه عده نگران شده بودن که این برجام رو من خیلی دارم بهش حال میدم، انگار که منم امضا میخوام بکنم. اتفاقا یه سری اطلاعات تو همین قراردادی که تو ایران دارم بررسی میکنن، یه مقدارش رو من برای شما کش رفتم و بهتون میگم چی توش هست. بعدن شما، من گزارش میکنم و یادتون باشه شما قضاوت کنید. و همچنین سفر دیوید بانیر، رئیس موساد، به واشنگتن و ببینیم ایشون چی میگه. ببین، ایران میخواد لفتش بده، میگم مثلا تا انتخابات. اسرائیلی ها میخوان لفتش بدن برای یه منظور دیگه. حالا راجع به همه اینا با شما صحبت خواهم کرد، تکون نخورید چون مطالب بسیار حساسه. ولی قبل از اینکه به اینا بپردازم، دوستان، من 2-3 بار قرار بود برم کرج برای دیدار با بچه های انجمن تمامبخشی نابینایان. بالاخره تونستم 3-4 روز پیش برم اونجا و در جلسه هیئت مدیره شرکت بکنم. دلم میخواد که به شما بگم واقعا کمک های شما به این انجمن انقدر مؤثر بوده که همه واقعا تشکر کردن و برای سپاس از شما عزیزانی که به این انجمن کمک کردید، اینها یک هدیه سپاس برای شما فرستادن که بنده به عنوان نماینده شما اینو تحویل گرفتم. خواهش میکنم اینو نگاه کنید، این هدیه دارم میگم. خب به هر حال دوستان، سپاسگزارم از محبت های شما به این انجمن، اینها خیلی سپاسگزار بودن. اما یکی دو تا چیزایی که من اونجا یادداشت کردم، نیازهای اینها در حال حاضر اینه: اینها به یه سری لپتاپ و یا کامپیوتر احتیاج دارن، دست دوم، هر چی باشه که کار بکنه. اینها در حال حاضر 100 تا دانش آموز دارن که باید به اینها کامپیوتر یاد بدن، به اندازه کافی تو کلاس ها نیستش. بنابراین اگر کسی لپتاپی، کامپیوتری، چیزی داره، دست دوم باشه مسئله نیست، نو باشه مسئله نیست، فقط کار کنه، بتونیم برای این انجمن بفرستید از سراسر دنیا. اگر ایران باشه که خیلی راحته و اینا نیاز دارن. یکی اینه، یکی هم یه سری دفتر و قلمی که برای خط بریل، بهش میگن استایل اند استایلس، این در امریکا درست میشه فلزیه. یه سری هم اینا رو میخوان که این بچه ها از حالا این بریل یاد بگیرن. اگر دوستایی میتونن کمک کنن برای این انجمن، از کامپیوتر گرفته تا وسایل دیگه، نیازهای اولیه قبل از اینکه مدارس شروع بشه، ممنونتون میشم. و اینها هم سپاسگزار تمام این کمک های شما بودن و به همین خاطر این هدیه را برای شما فرستادن و من هم این رو نگه میدارم در استودیوی یو اس ایران تیوی. خب دوستان، امروز مقاله دیدم در روزنامه فاینانشال تایمز لندن. میدونید که فاینانشال تایمز یه روزنامه مالی اقتصادیه که در جهان اگر حرف اول رو نزنه، مطمئنم حرف دوم رو میزنه، چون همیشه رقابت از بین فاینانشال تایم با وال استریت جورنال که میگن فاینانشال تایمز حرف اول رو میزنه چون قدیمی تره. به هر حال
حالا ما وارد اون بحث نمیشیم. به هر حال در فاینانشال تایمز امروز دوشنبه 29 آگوست 2022 مقاله هست به قلم دکتر راشد شارما تحت این عنوان: دوران پس از دلار در جهان آغاز شده. لطفا عکس دکتر شارما را نشون بده دوستا بدونن این کیه. دکتر رارو شارما، اولا عنوانش رو میخوام بگم که جایگاه و پایگاهش، ایشون رئیس امور ارزهای بین المللی در راکفلر فاندیشنه، یعنی بنیاد راکفلر. بنیاد راکفلر میدونه که در نیویورک، اینها مولتی بیلیون دلارز کورپوریشنه و چشم گوش امریکاست در جهانه، به خیلی از سازمان‌های مختلف در امریکا و جهان کمک میکنن، به خیلی ها بورس میدن، میان تو امریکا تحصیل میکنن که حواسشون جمع باشه در ارتباط با منافع راکفلر فاندیشن. به حال این شخص دکتر راشد شارما رئیس امور ارزهای خارجی در راکفلر فاندیشن، در این مقاله امروز فاینانشال تایمز میگه که دلار در 20 سال گذشته بالا پایین شده و خیلی ها میگن ممکنه بازم بالا بره، ولی اینها واقعیت نداره. دلار رو به پایان دوره خود در جهانه و خیلی از کشورها تصمیم گرفتن که از دلار دوری کنن. در این مقاله به یه موضوعی اشاره میکنه و این خیلی نظر منو جلب کرد. حالا نمیدونم که ایران چقدر در این ارتباط نقشی داره، بعدا خواهیم فهمید. میگه که در سال 2002 ارز کشورهای مختلف که در جهان رایج بوده، عبارت از مثلا دلار استرالیا، فرانک سوئیس، دلار کانادا و همچنین یورو، میگه اونها در سال 2002 فقط 2% در جهان تأثیر داشتن. الان روی 3 تا کشور اشاره میکنه که استرالیا، کانادا و فرانک سوئیس، میگه اینها در حال حاضر 10% داد ستد دنیا با اینا داره انجام میشه. 10%ش. خود دلار در حال حاضر در بهترین شرایط، اینو دکتر شارما داره میگه ها در روزنامه فاینانشال تایمز امروز دوستان، میگه در حال حاضر دلار 59% معامله در جهان به واسطه دلار انجام میشه، ولی بسیاری از کشورها سعی میکنن که از دلار دوری کنن. حتی کشورهای بزرگ آسیا مثل چین، تایلند و سنگاپور با هم معامله میکنن با ارز خودشون، و در خاورمیانه هم کشورها شروع کردن معامله کردن با همون پولهای کشورشون. میگفت این خبر خوبی نیست به خاطر اینکه اقتصاد امریکا خرابه. میگه این کشورها که پایا پای دارن با هم معامله میکنن با استفاده از پولهای محلی، پولهای کشوراشون، میگه چرا این کار میکنن؟ برای اینکه اقتصاد امریکا خرابه. در حال حاضر در این مقاله آمده که امریکا 18 تریلیون دلار بدهکاری خارجی داره، یعنی به کشورهای خارج بدهکاره، و ضمناً تولید ناخالصش 5% کمتر شده. همه اینا رو بغل هم بذاریم میبینیم که کشورها دیگر به دلار اعتبار نمیدن. چیزای تاریخی هم بررسی کرده، گفته که در طول تاریخ امپراتورهایی که اومدن قدرت داشتن، 3-4 تا رو نام میبره، اونها تونستن با استفاده از نفوذ و قدرتی که داشتن پولهای خودشون را رواج بدن در دنیا
90 سال طول کشیده. گفت امریکا شانس آورده دلارش 100 ساله در جهان بین کشورها داره معامله میشه و الان کشورها علاقه آنچنانی ندارن. در پایان این مقاله آمده که دلار اگر پایین بیاد بالا بیاد اثری آنچنانی نداره، چون دوران پس از دلار در دنیا آغاز شده. گوشه های از مقاله دکتر راشا شارما در روزنامه فاینانشال تایمز امروز دوشنبه 29 آگوست 2022. ایران با توجه به تحریمی که داشته سعی کرده با کشورهای مختلف با پول خودش خرید و فروش بکنه یا حداقل جنسی میده و جنسی میگیره. این کار رو با چین شروع کرده، با روسیه همینطور و کشورهای دیگه. آیا این نقشی که ایران تو این وسط بازی کرده اثری تو این دلار داشته یا آغازگرش بوده حداقل؟ ولی کشورهای بزرگ آسیا هم دارن این کارو میکنن و کشورها از خرید دلار خودداری میکنن به خاطر این اقتصاد امریکا، میگن چون خوب نیست پس دلار میمونه تو دستشون. حتی اونایی هم دلار هم تو دستشونه سعی میکنن که با پولهای محلی خودشون با کشورها معامله بکنن. به هر حال این هشداری بزرگی بود از طرف راکفلر فاندیشن، کارشناسشون در ارتباط با دلار. 3-4 نفر از شما از من انتقاد کرده بودید که آقا ما متاسف شدیم، شما خیلی امریکایی هستید، خیلی دارید برجامو پروموت میکنید، تبلیغ میکنید، ما نمیخوایم این برجام باشه. من برای این دوستان فقط میخوام بگم که بنده اولا هیچ وقت تبلیغ در مورد برجام نکردم. من فقط از نظر خودم آن چیزی که فکر میکردم با توجه به اطلاعاتی که داشتم میگفتم که ایران موقعیتش اینه، امریکا موقعیتش اینه، اگر برجام باشه اینه و ایرانی هم خوب دارن جلو میرن در این مذاکره. اگر دوستان شما با حرف من بالا پایین میرین، پس چرا ایران 16 ماهه داره مذاکره میکنه و دلیل داره برای این کار و دلیلش هم درسته؟ حالا بهتون میگم. این برجام آزمنن، قبل از اینکه بگم از دوستا عذر میخوام، من در صحبت برنامه قبل به فرمانده سپاه گفته بودم علی سلامی، دوستان منو اصلاح کردن حسین سلامی، معذرت میخوام. من بیشتر هیجان صحبتهایی که ایشون کرده بود باستابش در جهان بیشتر راجع به اون فکر میکردم، ولی خب فامیلیش درست بود، فرمانده سپاه. حالا برمیگردیم، بازم این برمیگرده به همین صحبتهایی که آقای سلامی کرده. حالا در ارتباط با برجام، ادهی که رفته بودم واشنگتن از اسرائیل کاری آنچنانی پیش نبردن، چون اینا معتقد بودن که حرفاشون به امریکایی زدن و اطلاعاتی که امریکا در اختیار اینا قرار داده اینا باور ندارن. این هفته دیوید بانیر رئیس موساد میره واشنگتن. رئیس موساد یه تردیدی در این مذاکره داره و یه نگرانی. از او نخست وزیر اسرائیل از او خواست که اگر کنفرانس مطبوعاتی در واشنگتن میخواد انجام بده، بهتره که بگه آره ما با دولت آقای بایدن مشکلی نداریم و در ارتباط با برجام موضع اسرائیل یکیه، مشکلی نیست در اسرائیل بین دولت مردانش. ایشون قبول نمی کنه، میگه نه من اگر بخوام حرف خودم رو میزنم. قراره که ایشون یک دیداری داشته باشه با کمیته خارجی سنا و مجلس و همچنین کمیته اینتالیجن پشت درهای بسته. میخواد راجع به اوضاع ایران و ضررهایی که این برجام میتونه بزنه، این میخواد که تا اونجایی که میتونه
امریکایی ها رو قانع کنه که دنبال برجام نرید. خب البته بعضی از دوستا این برم هستن، اونا هم میگن باید ولش کنید. حالا چرا؟ ایرانی ها میخوان دو سه ماه حداقل عقب بندازن جوابشو برای انتخابات میان دوره کنگره. اسرائیلی ها میخوان که اینو تا اونجایی که ممکنه عقب بندازن، چون معتقدن همین حرفایی که خودشون تو واشنگتن زدن که با امضا نکردن برجام باعث میشه که کشورهای خاورمیانه به اسرائیل بیشتر رو بیارن. این هدف اصلیشون، خودشون هم گفتن که این باعث میشه که اونها نگاهشون به طرف اسرائیل باشه. حالا دولت آقای بایدن به این چیز اهمیت نمیده و معتقده که این برجام اگر امضا بشه به نفع امریکاست، به نفع اروپاست و در حقیقت به ایرانی هم گفتن که به نفع شماست و به ایرانی هم چه پشت پرده چه روی پرده گفتن که ما هیچ علاقه درگیری نظامی چه با گروه نیابتی شما یا با خود شما نداریم و دلیلش هم من میدونم چرا، برای اینکه الان ایران در موقعیتی هست به قول آقای خامنه ای اون دوران بزن و در رو گذشت، اگه بزنیم ما میزنیم، حالا کجا کی اون دیگه بحث دیگری است. بنابراین اینا میدونن و در شرایط فعلی هم هیچ علاقی در واشنگتن وجود نداره. و اما دوستان یه 3-4 تا اطلاعات ما از این قرارداد برجام که در ایران داره بررسی میشه کش رفتم برای شما بگم. خب اگر شما این اطلاعات بهتر از منو دارید منو خبر کنید. ببین اگر این برجام به این شکلی که الان جلو ایرانی هاست، چیزی که اروپایی ها روش کار کردن، امریکایی ها قبول کردن، شورای امنیت امریکا اپروف کرده، همه اینا، داستان اینه برجام در 165 روز قرار اجرا بشه. چیزای اول 165 روز دو سه تا چیزای مهم اولیه اینه، میگه روز اول آزادی زندانی ها چه در ایران چه در امریکا، ایرانی امریکایی که تو ایران زندانی هستن و ایرانیانی که در امریکا زندانی هستن، اولین کاری میشه که این آزاد میشه. پس از آزادی اینها آقای بایدن سه تا دستور صادر میکنه که اولینش اینه که پولهای مسدود شده ایران در بانک کره جنوبی آزاد میشه، یعنی میاد به طرف ایران. بعد از اون دستور دوم اینه که شرکت ها میتونن با ایران وارد معامله بشن، تحریم از روی اونا برداشته میشه. دستور سوم اینه که ایران میتونه بلافاصله 50 میلیون بشکه نفت بفروشه بدون سوال. خب تا اینجاش خوبه. بعد از این جریان برای دوره بعدی قراره که ایران غنی‌سازی را از 60% به 20% تغییر بده. ببین دوستان من اینا رو دارم به شما میگم چیزی که هستش، ممکنه من اشتباه دارم میکنم و من که سند اصلی من بالاخره از یه کش رفتم خوندم به این نتیجه رسیدم اینه. حالا ایرادش با شماست، من گزارش میکنم شما قضاوت کنید، بنده که تو اتاق تصمیم گیری که نیستم، بنده هم هیچ ارتباطی با هیچ کدوم از این مذاکره کننده ها شخصا که ندارم. اگر شما دارید یادی که شما از من بگیرید نشون میدید که شما جز مذاکره کننده هستید، خب به ما هم بگید کی هستید چون ما نمیدونیم. برحال در دوره بعدی
که میرسه این غنی سازی به 20%، اون موقع یواش یواش میره تا بالای 100 روز. اون موقع به سازمان ملل گزارش میدن که ایران رسما برگشته به برجام. بنابراین اون موقع ایران آزاد میشه برای خرید فروش اسلحه، یعنی هم میتونه بخره هم میتونه، الان هم میتونه ها، اینا به حساب از نظر اونها. ببین یه چیزی که در مورد تحریم ها نمیدونیم و خیلی از دوستان نمیدونن اینه، ببین ایران تحریمه، خب ایران نفتش میفروشه از راههای مختلف. ببین کشورهایی که بخوان از ایران نفت بخرن، اگر اونها در بازار امریکا کار میکنن هرگز این کار رو نخواهند کرد، و دلیلش هم اینه که فردا تحریم میشن، جریمه میشه، مثل بانک ها. بانک های اروپا مگه کم جریمه دادن به امریکایی ها؟ یعنی به این خواهد، چون اونجا دارن بیزنس میکنن. امریکا دلیلش اینه دیگه، میگه آقا تو بازار ما بیزنس میکنیم، ما نمیذاریم، تحریم میکنیم، اگر این کار رو بکنیم جریمه میکنیم، اگر نمیخواید تو بازار ما نمیتونیم کار کنیم. موضوع اقتصادیه، موضوع پوله، موضوع منافع است، که ویلا ایران هیچ که نمیتونه جلو ایرانو بگیره در خرید، و اون کسی که میخواد بخره نگرانه اگر تو بازار امریکا کار میکنه، اگر تو بازار مثلا اروپا داره کار میکنه. خود آقای مکرون گفت آقا برجام با همه این چیزایی که ایران میده نمیده، به هر حال بهتره که باشه تا نباشه. خود مقامات امنیتی اسرائیل که با هیئت نخست وزیر اومده بودن، پشت پرده به نماینده های کنگره امریکا گفتن که آقا اشتباه بزرگ ترامپ این بود که از برجام بیاد بیرون، بهتره که برجام باشه تا نباشه. اونا هم در منتها کشمکشی که اینجا هستش که لفتش میدن، اونا دنبال یه چیزی دیگه هن. همونی که گفتم اسرائیل هم میگن هر چقدر این عقب بیفته، کشورهای خاورمیانه به طرف اونا نگاه میکنن، آقا اینا خیلی قویه، اینا بهتره که با اینا کار کنیم. ایران هم اگه بخواد یه مقدار دیلی بکنه و لفتش بده، اینا میگن میخوام بدونیم که مجلس، نماینده های مجلس یا به طور کلی انتخابات چی میشه، بعد اون موقع تصمیم میگیم با کیا داریم کار میکنیم. ولی هر چی باشه دولت آقای بایدنه که تصمیم میگیره، چون رئیس قوه اجراییه الان دولت آقای بایدنه، و تمام کسانی که در برجام گذشته بودن همه اونا دوربر آقای بایدن هم دیگه، چون زمان اوباما هم با اینا کار میکرد. جیک سالیوان ببینی کیه، یا مثلا ویلیام برن رئیس CIA کی بود، با نماینده آقای خامنه ای در عمان مذاکره میکرد، اون موقع معاون وزیر بود. بنابراین دوستان این چیزها ما دقیق نمیدونیم، و مطمئنم که من چیزی که به شما گفتم اینه، ایران در جایگاهی هستش هر تصمیمی که میگیره از روی همین برداشت خودشه. یعنی در حقیقت بارها من گفتم ایران زیر بار زور نمیره، از مذاکره نمیترسه و از روی ترس با کسی مذاکره نمیکنه. اگه منافع ایران حتی برای کوتاه مدت هم شده به نفع ایران باشه، ایران این کارو میکنه، و من با این موافقم. من نمیگم که بکنید، میگم اگر بکنه من با این موافقم، چون چیزی که الان به دست میاری، حالا فردا درباره از برجام بیام بیرون، همین کاری که ترامپ کرد، اینا خودشون هم میگن، خود آقای بلینکن، خود آقای جیک سالیوان، هر دو رسما در کنگره در سنا اعلام کردن، گفتن بله ترامپ میگفتش که من تحریم حداکثری میذارم، ایرانو به زانو در میارم، گفت کاش که بود، ولی دیدیم که تحریم حد اکثری شکست حد اکثری برای امریکا شده. اینا خودشون گفتن، اونم تصمیم ایران بود دیگه، ایران مون سر جاش، اون هارت پوت کرد، الان هم وضعشو میبینید دیگه، رفتن اطلاعات محرمانه هم از خونش در آوردن، به زودی هم فکر میکنم اون پولایی که گرفته بود در رابطه با همین موضوع دامادش اینون همش فاش میشه، حالا یواش یواش دیگه، چون اون اطلاعات محرمانه همه دست FBI. به هر حال چیزی که الان من خوندم و میبینم و میدونم، ایران داره بررسی میکنه، حالا کجاش بالا پایین میکنه نمیدونم، ولی حتی کوتاه مدتم شده به نفع ایران خواهد بود. حالا شما که آینده رو که نمیدونید،
ولی اینکه بگم آقا ما نمیخوایم، بل کن فلان کن، شما تو جامعه جهانی نیستید. به قول معروف کاش که اینجوری بود، آقا من نمیخوام. ما یه همچون دنیایی نداریم، کشورها نیاز دارن، از روی منافع با هم مذاکره میکنن، از روی حتی منافع. یادتون باشه چیز صحبت از فرانسه شد، دو گل همیشه این حرفو میگفت، میگفت آقایون دوست همیشگی نیست ولی منافع هست. امریکا الان احتیاج داره، برای اینکه میدونین یکی از بزرگترین، اون روزم بهتون گفتم دیوید ایگنشیس چی گفته بود در واشنگتن پست، میگفت مقامات امنیتی امریکا که با این خیلی نزدیکن، گفته بودم بزرگترین نگرانی ما اینه که این اتحادی که بین ایران و روسیه تشکیل شده، ایران به راحتی به اونها کمک میکنه که تحریم رو دور بزنه. ایران استاد این کاره، برای پس ایران این توانایی رو داره. من هیچ نگران نیستم، اگر امضا بکنه مطمئن هستم که میدونن چی کار دارن میکنن. این نظر منه، حالا اگه نظر شما غیر از اینه خیلی هم محترمه، من فقط گزارش میکنم شما قضاوت کنید. اما دوستان دیگه نمیخوام، چون این خبر خیلی مهم بود اومدم امروز. اما هر موقع اومدید ایران و تهران حتما برید سراغ این قطارهای زیرزمینی. اصلا شما یه چیزی اینجا درست کردن دا، چون ما به هر حال از جای اومدیم قطار زیرزمینی، که باستون دومین شهر فکر کنم جهان بود که قطار زیرزمینی داشت. الان خوب قدیمیه دیگه، اینقدر سر صدا میکنه فلان، ولی بریم ببینید که چی ساختن. شما سه تا پله برقی میخوره تا میرسی به زیرزمین که سوار بشی. خب دوستان اول اینو طوری ساختن که هیچ سر صدا نمیکنه، از این نظر خیلی خوبه. یک، دوم ساینا رو همه جا زدن، هم به انگلیسی هم به فارسی، هیچ خارجی اونجا گم نمیشه، میدونه کجا داره میره، قشنگ ساینا رو میبینه. بعد از همه این مهمتر، اتفاق خیلی جالبی که افتاده بود، دختر من نشسته بود اونجا با مامانش داشت انگلیسی صحبت میکرد، نه وایستاده بودن داشتن انگلیسی صحبت میکرد، قسمت زنان بود دیگه، این یادتون باشه. بعد اینا من تعریف میکردم، میگفتن که یه خانمی با یکی دیگه بود، بهش گفت فلان اینا چی دارن میگن، گفت والا تند حرف میزن نمیدونم. تو بابا این همه تو هزینه کردی کلاس زبان انگلیسی نمیدونی؟ گفت نه آخه تند حرف میزن. خب اونا نشسته بودن، بعد بلند شدن به انگلیسی گفتن لطفا بشینید شما، اینا فکر کردن خارجی اینا. برای دوستان اومدید حتما اینا رو ببینید، بعد اون موقع پی میبرید که چه چیزایی در ایران ساختن. حالا این یه نمونه کوچه که من دارم به شما میگم، حالا هایوی و بایوی و فلان رو به شهرستان ها رو که من نمیخوام، فقط این تهران دارم به شما میگم. و در همین یک سال گذشته بیش از 3 میلیون خارجی از ایران دیدن کرده. این خبر بدیه برای ایران ستیزا، چون اگر این برجام هم امضا بشه همه چی درست بشه، یعنی اون شاید دو برابر سه برابر بشه توریست. همه این آینده خوبیه. و الان هم که دولت آقای رئیسی شروع کرده ماشاءالله این دوزدارو گرفتن، همون فولاد مبارکه اصفهان، من نمیدونم چرا اصلا اسمش گذاشتن مبارکه، دوزداتیکه هستش این. آقا میلیاردها ها، خدا رو شکر اینو هم تحقیق کردن، هم دستگیر کردن، هم رسانه‌ایش کردن. حالا بعضی هم میگن حالا این دست خودشون، آقا دست خودشون بود، چرا به ما گفتن؟ اگر این دولت یک پارچه دنبال این فساد نباشه هیچی در ایران درست نمیشه. این همه ما نارضایی دارن، همه میگن آقا مردم اینا دزدن. خب این دزدار آقای رئیسی داره میگیره و فولاد مبارکه یکی از اون کلان دزداست دوستان. اینها هست کشور ما رو بدبخت میکنه، اینو داشته باشید. به هر حال سپاسگزارم از وقتتون، وقت منم تموم شد. تا برنامه بعد همه شما را به خدای بزرگ می‌سپارم.